بسم الله الرحمن الرحیم. زیارت آل یاسین از ناحیه خود امام زمان در قالب یک توقیع صادر شده. محمد بن عبدالله جعفر حمیری که از طریق نائب از امام سوال کرد که ما میخوایم به شما سلام بدیم، چجوری سلام بدیم؟ امام فرمود که قولوا کما قال الله، همون جوری سلام بدید که خدا سلام میده، سلام علی آل یاسین. و این زیارتنامه رو امام زمان هدیه داد به ایشون. اون جمله معروف رو گفت که اذا اردتم توجه بنا الی الله، هر وقت میخواید که به سوی ما توجه بکنید این زیارت رو بخونید. هیچ زمان خاصی هم نداره زیارت آل یاسین. دعا و زیارت کوتاهی است اما فرازهای بسیار زیادی داره. فراز اولش امام شناسیه، 23 بار سلام میدیم و حدود 40 تا سلام داره. 19 صفت از امام در همین فرازهای امام شناسیش اومده: داعی الله، ربانی آیاته، باب الله، دیان دینه، خلیفت الله، ناصر حقه، حجت الله، دلیل ارادته، تالیه کتاب الله، ترجمانه، بقیت الله، میثاق الله، وعد الله، علم المنصوب، علم المسبوب، القوس، الرحمت الواسعه، امام المأمون، مقدم المأمون. بعد این همه سلامی که ما به امام زمان میدیم، مگه میشه امام زمان جواب نده؟ حتما کسی که آل یاسین میخونه بدونه که امام جوابش رو میده. فراز دوم زیارت آل یاسین بیان حالات امام دید که تقوم، تقعد، تسجد، که بیشترین حالات هم مربوط به نماز امام زمان هست. فراز سومی که تو آل یاسین هست اعتقاداتمون رو میگیم. اشهدو که یا مولای، اعتقاد میدیم بر نبوت، بر توحید، بر امامت، بر رجعت، بر معاد. خیلی مهمه ما اعتقاداتمون رو بگیم. تو فراز چهارم فراز تولا و تبراس، یعنی دوستی با دوستان خدا، دشمنی با دشمنان خدا. اونجایی که میگیم فالحق ما رضیتمو و الباطل ما اسخطتمو و المعروف ما امرتم به و المنکر ما نهیتم عنه. این فراز داریم تولا و تبرا میکنیم. و فراز بعدی از آل یاسین یار شدن برای حضرته. میگه امام زمان میخوام یارت بشم، نصرتی معدتون لکم. یار شدن هم خواسته منه و آرزوی منه. یک زیارت کوچیک این همه بیان معارف الهی از لسان خود امام زمان صادر شده. هر اوقاتی از شبانه روزم میخونی، اگرم بخونی توجه کردی به امام زمان. و کسی که به امام توجه میکنه شک نکنه که امام هم به او توجه میکنه.